همه میگن که خودم رو کنترل کنم، باید قوی باشم، اما هیچکی نمیگه که چطور باید این کار بکنم. الان دیگه مادر جونم به خاطر من نگران شده. نمیتونم به خاطر من یا بیوه شدنم. هیچکی کنارم نیست که سرمو روی شوناش بذارم و یه دل سیر گریه کنم. اما من هستم. منظورتون چیه؟ یعنی اینکه شما هر کاری داشتین، هر چی نیاز داشتین به من بگین. من از شما هیچ کمکی نمیخوام. اما منم به خاطر خودتون میگم. توی این خونه هیچ کس نگران شما نیست. واسه همین شما منظورمو فهمیدین؟